وقتی یه برنامه کوهنوردی چند روزه رو میریم مثل صعود دماوند، حالا علم‌کوه یا حتی خط و رأس‌های دنا، اگه نتونیم غذای مناسب و تجهیزات مناسب رو درست انتخاب کنیم، میتونیم به مشکلات اساسی بر بخوریم و حتی مجبور بشیم که صعودمون رو کنسل کنیم و برگردیم که تو این ویدیو در مورد اینها صحبت میکنیم. خب وقتی صحبت از غذای کوهنوردی و حالا تغذیه مناسب در فعالیت‌های مثل کمپینگ میشه، ما بیشتر برنامه‌های چند روزه مد نظرمون هست، چون توی برنامه‌های حالا یک روزه و نیم روزه هر جوری هست دیگه فرد گلیم خودش رو از آب میکشه بیرون، ولی بیشتر ما زمانی به مشکل میخوریم که ممکن هست چند روز توی طبیعت باشیم و دسترسی به آب و غذای مناسبی نداشته باشیم. به خاطر همین توی این برنامه‌ها ما حداقل باید به 4 نکته دقت کنیم. اول از همه این که ما اون غذایی که می‌خوایم همراه خودمون ببریم باید حجم کم و وزن کمی داشته باشه، چون ما توی این برنامه مدام در حال کوله کشی هستیم و هر 1 گرم برای ما میتونه خیلی اذیت کننده باشه. به خاطر همین هر غذایی که انتخاب می‌خوایم بکنیم توی حجم کم و وزن کمه. دومین نکته‌ای که برامون هست، این غذایی که می‌خوایم انتخاب کنیم باید ارزش غذایی مناسبی از نظر کالری، پروتئین و مواد مغذی دیگه‌ای داشته باشه. به طور مثال خب پفک و چیپس هم سبکن ولی خب ارزش غذایی ندارن، فایده‌ای نداره ما اینا رو برداریم همراه خودمون ببریم کو. سومین نکته‌ای که باید خیلی بهش دقت کنیم، ماندگاری خوبی داشته باشن این غذاها، چون مثلا تخم مرغ، گوشت یا خیلی غذاهای دیگه ارزش غذایی بالایی دارن ولی اصلا مدت ماندگاری خوبی ندارن و ما نمیتونیم اونا رو همراه خودمون ببریم چون سریع فاسد میشن. و در نهایت این غذا باید خیلی راحت هم آماده بشن، یعنی آماده سازیش راحت باشه. به طور مثال برنج هم ارزش غذاییش خوبه، هم سبکه، هم کم حجمه، ولی از اون نظر برای درست کردنش کلی دردسر داره. ما نیاز به آب زیادی داریم، نیاز به قابلمه و اینها داریم و اصلا ارزش نداریم. خب با توجه به این نکاتی که گفته شد، یکی یکی بریم مواد غذایی و وعده ها رو با هم بررسی کنیم. شاید مهمترین ماده غذایی که ما باید حواسمون بهش باشه بحث آب هست. آب نه تنها مهمترین ماده غذایی هست در حین کوهنوردی، بلکه خب سنگین‌ترین و بدقلق‌ترینش هم هست. به خصوص تو برنامه‌های غذایی که شما چشمه خاصی هم توی مسیر ندارید، می‌بینید که حجم خیلی زیاد و وزن خیلی زیادی و مجبور هستین آب همراه خودتون ببرین که به نوع خودش اذیت کننده است. آب نه تنها مهمترین نوشیدنی ما هست، بلکه برای شستشو، برای اصلا تهیه کردن بقیه غذاها به استفاده ما میاد. به خاطر همین قبل از اینکه اصلا برنامه رو شروع کنین خیلی مهم هست که حالا خودتون سرپرست برنامه یه ترک برداری صحیح از روی مسیری که می‌خوایم برین داشته باشه و بدون آیا تو مسیر چشمه داریم یا نه. علاوه بر ترک برداری باید حتی گزارش خوانی هم بکنیم. ممکنه شما مثلا توی مسیرتون چشمه باشه ولی اون چشمه قابل شرب نباشه. به طور مثال تفتان اینجوری هست. تفتان چشمه‌های خوبی در پای کوه داره ولی اینها قابل شرب نیستن چون حاوی گوگرد بالایی هستن. از طرف دیگه اگه وارد برنامه‌های زمستونه میشیم و می‌خوایم از برف استفاده کنیم برای نوشیدن آب، حتما لازم هست که تجهیزات مناسب برای ذوب کردن برف رو همراه خودمون داشته باشیم. به طور مثال انواع جت بویلی که این روزها در فروشگاه کوهنوردی می‌بینید مناسب این قضیه هستن، ولی خیلی از اجاق‌های دیگه‌ای که وجود دارن به درد این کار نمیخورن و اصلا عملا نمیتونید شما از اون برف استفاده کنید. دقت کنید در کنار آب ما نیاز به املاح هم داریم، به خاطر اینکه در حین فعالیت‌های سنگین شما در حین عرق کردن و تعریق نه تنها آب بلکه دارین املاح هم از دست میدید. خب حالا این جایگزینی املاح میتونه با همون نمک و مواد معدنی یا مواد مغذی که در غذا میگیریم حاصل بشه، یا میتونیم برای اینکه خیالمون راحت بشه همیشه همراه خودمون یه ORS داشته باشیم. این ORS ها خب انواع مختلفی دارن، توی نوعای پودری و حالا قرصای جوشان داده میشه، انواع مختلفی هست، ولی خب اونایی که طعم توت فرنگی دارن نسبت به اونایی که طعم حالا لیمویی دارن هم خوشمزه تر هستن، همین که میتونن املاح خوبی وارد بدن کنن. فقط دقت کنین میزان مصرف ORS باید میزان مشخصی باشه و تون ORS نخوریم، به خاطر که ORS یه بخشش هم نمک هست و ما هرچی نمک زیادی بخوریم میتونه باعث تشنگی بیشتر اون بشه. معمولا مقدار نصف قرص برای یک روز تا نهایت یک قرص برای یک روز کافی هست و لزومی نداره بیشتر از این بخوریم. گاهی اوقات توی برنامه‌های دره‌نوردی یا برخی از برنامه‌های خاص هم میان از قرص کلور یا نی‌های مخصوص تصفیه آب هم استفاده میکنن، برای بیشتر آب‌های جاری هست که از اونها میشه استفاده کرد. فقط دقت کنید که نحوه استفاده صحیحی از اونها داشته باشین، حتما تاریخ انقضاش و تاریخ مصرفش رو درست بخونید که یه وقت با مشکل بر نخورید. اگه چشمه ها رو مطمئن هستین و تو مسیر ترک برداری کردین نیازی نیست که چشمه ها رو آبش رو
تصفیه کنید، ولی اگر به اون آب به خصوص آبهای جاری هستن شک دارید، استفاده از قرص کلور و یا اون نیها میتونه کمک کننده باشه. خب بعد از مدیریت آب اگه بخوام یکی یکی وعده ها رو با هم جلو بریم، اولین وعده اون میشه صبحانه. حالا به جز صبحانه روز اول که ممکنه شما از خونه آورده باشید و بخواید استفاده کنید، در روزهای دوم و سوم ما معمولا خب نون همراه خودمون میبریم. خیلی دقت کنید که نونی که میخواین همراه خودتون ببرین تا جایی که بشه جز نونهای خشک باشه، تا نونهایی که خیلی تازه هستن مثل نون ساندویچ یا درصد منظورم رطوبت بالایی داره. این رطوبت بالا باعث میشه خیلی زودتر بیات بشن و اون کیفیت خودشون رو از دست بدن و حتی موقع خوردن ممکنه شما رو اذیت کنن. به خاطر این نونهایی که حالا به صورت خشک شما از سوپرمارکت ها میتونید بگیرید، حالا مثلا نون گندم هست، یا اگر میخواید نونی از نونوایی استفاده کنید ترجیحاً از نوع نونهای لواش باشه که خب حجم کمتری میگیرن و از کمتر سراغ نونهای حجم برید. از اون طرف اگه نخواید نون همراه خودتون ببرید، میتونید از ترکیباتی مثل جو دوسر یا گرانولا استفاده کنید. بسیار هم ارزش غذایی بالایی دارن. شما اونها رو میتونید با یه مقداری آب جوش حرارت بدین، در کنارش حتی میتونین شکلات خشک یا از اون طرف مثلا میوه خشک بهش اضافه کنین یا شیر خشک اضافه کنین و یک ماده غذایی بسیار ارزشمند میشه که شما صبحانه میتونین اونو میل کنین. استفاده از حالا نون خشک، حتی بیسکویت های مثل کراکر یا بیسکویت های پتیبور که بیسکویت های خشکی هستن، با کره بادام زمینی یا ارد و شیره هم میتونه برای وعده صبحانه مناسب باشه. در کنار اینها ما یک سری صبحانه هایی داریم که مخصوص کودکان هست و شاید شما تو سوپرمارکت ها اونا رو ببینید و اصلا برای کوهنوردی طراحی نشدن، ولی ما توی برنامه ها ازش استفاده کردیم و نتیجه گرفتیم. مثل صبحانه هایی که ماژان میزنه و حالا فرنی به صورت استریل هست یا بحث گندمک به صورت استریل هست. این صبحانه ها طعم بسیار ملایمی دارن چون برای کودکان خیلی کوچیک و نوزادان طراحی شدن و در این حال این استریل بودنش به شما کمک میکنه که با خیال راحت اونا رو توی برنامه‌ها همراه خودتون حمل کنین و تاریخ موندگاری بالایی داره. توی برخی از برنامه‌ها میتونید از اینها کمک بگیرید. بعد از وعده صبحانه خب ما میایم سراغ میان وعده ها که معمولاً یک حالت ریزه‌خواری در حین کوهنوردی داره و ما آروم آروم ممکنه برخی از این میان وعده ها رو در طول مسیر استفاده کنیم. شایع‌ترینشون مواد قندی و حاوی کربوهیدرات هستن دیگه، مثل حالا میوه خشک، توت خشک، خرما خشک، کشمش، مویز و حالا انواعی از شکلات ها که بهتره اگه میخواین از انواع شکلات ها و حالا مثلا آب نبات ها و ترکیبات اینجورینی استفاده کنید، برین سراغ نوتریشن بارها و پروتئین بارها، ترکیباتی که امروزه تو بازار هم زیاد هست چون هم کربوهیدرات به شما میرسونه هم مواد مغذی و ارزشمند دیگه. بعد از میان وعده ما میریم سراغ نهار. دقت کنید وعده‌ای به نام وعده نهار به اون صورت پروپیمونی معمولا ما توی فعالیت‌های کوهنوردی چند روزه نداریم، چرا که ما حالا تو زمان نهار در حال رسیدن به پناهگاه هستیم و یا در مسیریم یا اینکه رفتیم قله رو زدیم و داریم برمیگردیم و اون وسط مسیر ما دیگه نه کمپ خیلی خاصی داریم و نه فرصت خیلی خاصی داریم که بخوایم حالا بساط نهار رو پهن کنیم. به خاطر نیاز داریم به یک ماده غذایی که خیلی سریع خورده بشه. تو این مواقع شما میتونید از خب حالا لقمه هایی که همون صبحانه گرفتید برای خودتون اضافه تر استفاده کنید، یا اینکه بیاین از همون ریزه‌خواری میوه ها و عرض کردم توت خشک و حالا نوتریشن بارها استفاده کنید، یا میتونید از برخی از غذایی که حالا امروزه توی فعالیت کوهنوردی زیاد استفاده میشه مثل انواع آفکوکا استفاده کنید. آفکوکا یه طراحی است که خب توی کشور خودمون هم انجام شده، شرکت کوهویسی اونو میزنه. غذاهایی هستن که به صورت فریز درای طراحی شدن و تنوع بسیار بالایی هم دارن، مثل زرش پلو با مرغ، استانبولی، اصلا پاستا و ترکیبات این چنینی که خوبیش اینه که هم مدت موندگاری خوبی دارن، هم وزن بسیار سبکی دارن اندازه یه پفک و هم آماده سازش خیلی راحته. یعنی شما با یه مقدار آب حالا مشخص اندازه 1 لیوان آب جوش راحت که تو فلاسکتون هست راحت میتونید اینها رو درست کنید، سرشو باز میکنید، آبو داخل اون میریزید و بعد از 10-15 دقیقه اون غذای شما آماده هست و میتونید استفاده کنید. خیلی خیلی کمک میکنه هم سرعت غذایتون بالا بره، همین که غذای ارزشمندی خوردین و یه خوبی دیگه هم که داره این غذاها معمولا برای حجمای 2 نفره طراحی شدن و شما یکیشو میتونید برای 2 نفر ببرین و از نظر حجمی و وزنی هم واقعا خیلی شما رو جلو میندازه. پس یکی از غذاهایی که میتونین همراه خودتون ببرین انواع آفکوک ها هستن توی وعده نهار. میایم توی میان وعده ها که باز ما انواع اقسامی از همون میان وعده صبح مثل میوه خشک و شکلات بارها و نوتریشن بارها داریم و در نهایت ما میرسیم به وعده شام. توی وعده شام خب معمولا یکی از اصلی ترین وعده ها در برنامه‌های کوهنوردی هست، به خاطر اینکه دیگه شما توی پناهگاه یا حالا
مستقر شدید یا اینکه کمپ زدین و چادر زدین و فرصت کافی برای آشپزی دارید. این مواقع ما معمولا توصیه میکنیم یک غذایی که حاوی حالا آب و املاح هم باشه بهتره برای اینکه استفاده کنید، مثل انواع سوپ‌های یا سوپ‌های آماده‌ای که وجود داره، انواع نودل‌ها، هرچند که میتونید از غذاهایی مثل کنسروها، مثل کنسرو ماهی، کنسرو تن مرغ و اینها هم استفاده کنید یا حتی مجددا از آفکوک‌ها استفاده کنید، ولی مهم است که یک غذایی با پروتئین مناسب و کربوهیدرات مناسب استفاده کنید که گفتم انواعی از این دسته است. فقط دقت کنید اگه میخواین همراه خودتون کنسرو ببرید دیگه زیاد سمت کنسروهای مثل لوبیا و یا مثلا کنسرو بادمجون و اینا نرید. سعی کن اون کنسرو، اون وزنی که میخواین حمل کنید ماده‌ای با ارزش غذایی بالاتر باشه، مثلا کنسرو ماهی ببرید یا کنسرو تن مرغ ببرید که خیالتون راحت تر باشه و اون وزن کشی که حداقل میکنید حاوی ماده ارزشمند غذایی بهتری باشه. در این حین برخی از دوستانم هستن که میان از انواع مکمل ها استفاده میکنن، حالا مکمل های پودری، مثل حالا یک نمونهشو من اینجا دارم، مکمل های ساشه‌ای هستن که میتونن به جای وعده های غذایی خورده بشن. این مکمل ها هم که انواع مختلفیش هست، از غذای کاملش تا فقط پروتئینیش، شما هم به عنوان وعده نهار هم به عنوان وعده شام میتونید استفاده کنید. فقط نکته‌ای که داره علاوه بر اینکه شما تاریخش رو چک میکنید، بحث این هست که قبلا هم از این مکمل ها خورده باشید. یه وقت نرید توی مثلا برنامه یه ماده غذایی که تا حالا نخوردید و بخورید، اونجا دچار مشکل بشید، دلدرد، اسهال و اینها شما رو اذیت کنه. پس به این نکته هم دقت کنید. در خصوص مکمل ها دوستان خیلی زیاد هستن که مکمل میخورن، مثلا میان از مکمل های منیزیم یا مکمل های مثل گلوتامین و اینها استفاده میکنن. اگر شما یه برنامه غذایی خوب داشته باشید و تونسته باشید برنامه غذایی خوب ببندید، نیازی نیست از سایر مکمل ها استفاده کنید. ولی اگر حس میکنید که ممکن هست توی برنامه کم بیارید، میتونید از این مکمل ها به صورت جانبی و جهت کمک استفاده کنید. نکته دیگه که مهم هست، شما وقتی توی طبیعت و به خصوص توی ارتفاع میخواین آشپزی کنید، باید چند تا نکته رو دقت کنید. به عنوان مثال، هر گازی برای آشپزی توی این فضا مناسب نیست. ما انواع اقسامی از گازهای موجود در بازار رو داریم که اینا برای همه هدفی طراحی نشدن. مثلا گازهایی که بیشتر بوتان هستن یا پروپان هستن، ممکن هست به خصوص گاز بوتان اینا توی ارتفاع جواب ندن یا توی برنامه‌های زمستونی یخ بزنن و شما نتونید از اون استفاده کنید. به خاطر این از برندهایی که برای این کار طراحی شدن هم دقت کنید. مثلا حاوی گاز ایزو پروپان هستن یا گازهایی که اصلا برای کار در ارتفاع یا در محیط یخزده استفاده شدن، از اونها استفاده کنید. یا اینکه هر ظروفی که می‌خواید ببرین ترجیحاً ظروفی باشه که نشکن باشن و تا جایی که میشه این ظروف جمع بشن، مثل انواع لیوان‌هایی که حالا یا ظروفی که به صورت چند کاربره قابل استفاده هستن، از اونها استفاده بفرمایید. و دقت هم کنید تا جایی که میشه این ظروف قابل جمع شدن و داخل هم رفتن باشن، جوری که حجم کمتری رو توی کوله شما بگیرن. و یه نکته دیگه هم که حتما باید دقت کنید، معمولا ظروف و انواع وسایل پخت و پز مثل گاز و اینها باید تقسیم بشه بین نفرات. یعنی اگر شما با هم گروهیتون دارید وارد برنامه کوهنوردی میشه، بهتر اینها رو بین هم تقسیم کنید. مثلا من گاز و وسایل پخت و پز میارم، ایشون ظروف رو بیاره، تا تقسیم بار بشه و اون میزان کوله کشی کمتر بشه. و توی انتخاب فلاسک هم حتما دقت کنید، چرا که نگه داشتن آب گرم در طول روز برای ما خیلی مهمه. نه تنها ممکنه یک سری نوشیدنی ها رو بخوایم با اون بخوریم و تجدید قوا کنیم، بلکه اون آب مناسب گرم و جوشمون خیلی کمک میکنه که ما برخی از غذا مثل آفکوک ها رو بتونیم سریعتر آماده کنیم. و اگه از جنس های ضعیف استفاده کنیم، احتمالاً اون آبی که همراه خودمون میبریم دماش از دست میره و به دردمون نمیخوره. حتما هم به بحث زیست محیطی اون غذاهایی که همراه خودتون میبرید توجه کنید. برخی از غذاها مثل انواع کنسرو ها ممکنه زباله‌های بیشتری رو تولید کنن و اصلا حمل و نقل زباله‌اش هم بیشتر باشه. و برخی از غذاها خب زباله‌ای که تولید میکنن زباله کم حجم تری هست و قابلیت بازگشت بهتری داره. به خاطر همین به این نکته هم دقت کنید تا جایی که میشه ما اصلا زباله کمتری بخوایم تولید کنیم که توی کوله کشی هم کمتر اذیتمون کنه. برخی از دوستانم هستن برای حالا درست کردن قهوه میان خیلی سراغ تجهیزات زیادی همراه خودشون میارن، آسیاب قهوه میارن، از اون بعد حالا موکاپات میارن و اینها، که واقعا توصیه نمیشه تو این برنامه‌های چند روزه، به خاطر اینکه کوله کشی اضافه است. شما میتونید از یک سری قهوه‌های فوری با برند حالا معتبرتر استفاده کنید که این مشکل هم بر
نخورید. و در نهایت بردن دستمال مرطوب هم فراموش نکنید، چرا که خیلی به شما کمک میکنه که اون ظروفی که استفاده کردید و کثیف شده خیلی راحت‌تر پاک بشه و نیاز به مصرف آب خیلی زیادی نباشه، چرا که هر یک قطره آب هم برای ما توی کوه میتونه مهم باشه. امیدوارم مطالبی که گفته شد به دردتون بخوره.